سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با مواد کروتون و بتاسیسترون که دو مواد مهم برای کاهش بزرگی پروستات هستند ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. طبق تحقیقات دانشگاه باهاما که بر روی مواد کروتون انجام شده، محققان مشخص کردند که کروتون باعث جلوگیری از تغییرات هورمونی و رشد پروستات میشه. کروتون شامل مواد فیناستراید و دوتاستراید هستش و ممکنه تا 6 ماه طول بکشه تا اثرات خودش رو ظاهر بکنه. مطالعات آزمایشگاهی مختلفی برای شناسایی اجزای فعال هم بر روی حیوان و هم بر روی انسان با هدف درک مکانیسم اساسی عمل و اثر بخشی بالینی این دارو انجام شد. در واقع دو ترکیب به نام جلوکروتین و ترکیب دیگر به نام آلکالوید کلورامید از گیاه جدا شد. محققان بررسی کردند که کلورانوکوئیس یک دیترپنوئید سیتوکسید است که میتواند زمینه‌ساز مفید اثبات استفاده از این مواد برای درمان سرطان باشه. محققان همطور بررسی کردند که عصاره متانولی ریشه این گیاه دارای فعالیت سیتوکسیس و علیه دو رده سلولی سرطان فعالیت میکنند. تقسیم بندی این عصاره توسط محققان ثابت کرد که فعالیت سیتوکسید بیشتر در بخش اتیل استاده. این ترکیب دارای مقدار بسیار کمی میکرومولاره که در برابر سلولهای سرطان پروستات انسانی نقش مؤثری ایفا می‌کنند. همینطور فرمولاسیون مختلفی از عصاره ریشه این مواد به دست اومد. عصاره‌های اتانولی که به صورت مایع قرص‌ها و کپسول‌ها شکل دارویی مناسبی در دسترس محققان گذاشت. محققان مشاهده کردند که عصاره اتانولی دارای خصوصیاتی شبیه به دمنوش این گیاهه، اما برخلاف عصاره خاصیت و پایداری خودش رو در طول دوره مطالعه حفظ کرد و همینطور در بررسی ها مشخص شد از این گیاه برای استفاده نوع دمنوشی آن باید از حجم زیاد استفاده کرد که خاصیت خودش رو در کوتاه مدت از دست میداد. اما خواص ارزیابی شده به صورت قرص‌ها و کپسول‌های تهیه شده تمام خاصیت مورد نیاز برای حفاظت از کیفیت رو برآورده کرد و این مزیت رو در بر داشت که از دوزهای ساده یک قرص یا کپسول 3 بار در روز به جای دمنوش‌های ناپایدار مورد استفاده قرار داد. همینطور در بررسی‌ها مشخص شد که آزادسازی مواد موجود در شرایط آزمایشگاهی کپسول‌ها بهتر و به طور قابل توجهی بالاتر از قرص ها بود. همچنین کپسول های خوراکی باید به صورت گزینه های دوزهای جامد استفاده بشه تا نتایج درمانی رو آشکار کنه. و در پایان این تحقیق محققان به این نتیجه رسیدن که با در نظر گرفتن همه عوامل مصرف غشای کروتون سمیت حاد عمومی رو ایجاد نمیکنه. همینطور محققان تحقیقاتی رو در مورد بتاسیسترول انجام دادند و در این تحقیقات سعی کردند مروری بر اثرات بتاسیستوریک و علائم آن بر روی جریان ادرار در مردان مبتلا به هیپرپلازی خشکیم پروستات بود. بتاسیسترول در واقع یک ترکیب گیاهیه که بخشی از گروهی از موادی به نام فیتواسترول ها رو تشکیل میدن. فیتواسترول ها به کاهش سطح کلسترول بدن هم کمک شایانی میکنن. بتاسیسترول به ویژه به دلیل نقش بالقوه‌اش در سلامت پروستات به دلیل خواص ضد التهابی و آنتی اکسیدانی آن مورد توجه قرار گرفته. فیتواسترول ها گروهی از استروئیدها هستند که توسط گیاهان تولید میشن و از نظر ساختاری و عملکردی جزء اصلی رژیم غذایی انسان رو هم تشکیل میدند. سیسترول یکی از فراوانترین فیتواسترول های رژیمی است که در بسیاری از لوبیاها، آجیل‌ها و دانه‌ها وجود داره. همچنین یکی از اجزای مهم بتاسیسترول با جلوگیری از جذب روده‌ای سطح کلسترول خون رو هم کاهش میده. این مواد دارای خواص ضد التهابی و ضد درد بر روی حیوانات مختلف که آزمایش شده اند تأثیرات خودش رو ظاهر کرد. علاوه بر این هم در مدل‌های حیوانی و هم در آزمایش‌های بالینی انسانی سیسترول تأثیر قابل توجهی در کاهش علائم هیپرپلازی خشکیم پروستات نشان داد. مصرف بتاسیسترول همچنین ثابت کرده که مسئول کاهش بروز سرطان پروستات بوده و در میان گیاهخواران چه در مردان و چه در زنان
در کشورهای آسیایی ثابت شده که آنها مقدار بیشتری از این مواد نسبت به کشورهای غربی استفاده می کنند. همچنین برای استفاده از مزایا و خاصیت این مواد میتونید که از مکمل هایی که به صورت کپسول و یا قرص تهیه شده اونو از فروشگاه‌های آنلاین تهیه کنید. اما مواد غذایی هستند که دارای بتاسیسترول طبیعی هستند. برخی از غذاها که به ویژه سرشار از بتاسیسترول هستند عبارتند از روغن کانولا که 96 گرم اون در هر قاشق غذاخوری دارای بتاسیستروله. همینطور آووکادوست که حدود در هر فنجان 96 گرم بتاسیسترول وجود داره. مغز پسته به صورت خام هست که در هر فنجان حدود 71 میلی گرم بتاسیسترول وجود داره. همینطور بادام به صورت خامه که در هر فنجان 46 میلی گرم وجود داره. همینطور در لوبیای فاوا به صورت تازه در هر فنجان حدود 41 میلی گرم بتاسیسترول موجوده. همینطور استفاده از یک قاشق غذاخوری روغن سویا حدود 39 میلی گرم بتاسیسترول رو به بدن شما میرسونه. همینطور با مصرف یک فنجان فندق 34 میلی گرم از این مواد رو به بدن خودتون میرسونید. و در آخر در یک فنجان گردو حدود 33 میلی گرم بتاسیسترول وجود داره. همینطور یک آووکادوی کالیفرنیایی معمولاً با وزن 173 گرم حاوی 132 میلی گرم بتاسیستروله که حاوی بالاترین بتاسیسترول در سبزیجات می باشد که این سطح بالای بتاسیسترول به عنوان یک ماده شیمیایی گیاهی برای بدن بسیار مفید خواهد بود. همچنین در مطالعه انجام شده پیرامون تاثیر بتاسیسترول برای بزرگ شدن پروستات از 130 تا 180 میلی گرم بتاسیسترول استفاده شد. اما در مورد دوز مصرفی این استرول گیاهی بر کاهش علائم بزرگی پروستات حتما با پزشک خودتون هم مشورت کنید. از طرفی مصرف منظم بتاسیسترول باعث کاهش سطوح کاتورن و ویتامین ای در بدن میشه. بتاسیسترول رو معمولا در کنار یک رژیم غذایی کم چرب مصرف میکنند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان و عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.